قصه شکایت استر با شتر که من بسیار در رو میفتم در راه رفتن تو کم در روی میایی این چراست و جواب گفتن شتر او را اشتری را دید روزی استری چون که با او جمع شد در آخری گفت من بسیار میافتم به روح در گریوه و راه و در بازار و کوه خاصه از بالای که تا زیر کوه در سر آیم هر زمانی از شکوه کم همی افتی تو در رو بهر چیست یا مگر خود جان پاکت دولتیست در سر آیم هر دم و زانو زنم پوز و زانو زان خطا پرخون کنم کش شود پالان و رختم بر سرم و از مکاری هر زمان زخمی خورم همچو کم عقلی که از عقل تباه بشکند توبه به هر دم در گناه مسخره ابلیس گردد در زمان از ضعیفی رای آن توبه شکن در سر آید هر زمان چون اسب لنگ که بود بارش گران و راه سنگ میخورد از غیب بر سر زخم او از شکست توبه آن ادبار خو باز توبه میکند با رای سوست دیو یک توف کرد و توبهش را سکست ضعف اندر ضعف و کبرش آنچنان که به خاری بنگرد در واصلان ای شتر که تو مثال ممنی کم فتی در رو و کم بینی زنی تو چه داری که چنین بی آفتی بی اساری و کم اندر روفتی بی اساری و کم اندر روفتی گفت گرچه هر سعادت از خداست در میان ما و تو بس فرق هاست سربلندم من دو چشم من بلند بینش عالی امان است از گزند از سر که من ببینم پای کوه هر گو و هموار را من توه توه همچنانک دید آن صدر اجل پیش کار خیش تا روز اجل آنچه خواهد بود بعد 20 سال داندن در حال آن نیکو خصال داندن در حال آن نیکو خصال حال خود تنها ندید آن متقی بلکه حال مغربی و مشرقی نور در چشم و دلش سازد سکن بهر چه سازد پی حب الوطن همچو یوسف کو بدید اول به خواب که سجودش کرد ماه و آفتاب از پس 10 سال بلکه بیشتر آنچه یوسف دید بود برکرد سر آنچه یوسف دید بود برکرد سر نیست آن یونزر به نور الله گزاف نور ربانی بود گردون شکاف نیست اندر چشم تو آن نور روح هستی اندر حس حیوانی گرو تو ضعف چشم بینی پیش پا تو ضعیف و هم ضعیفت پیشوا پیشوا چشم است دست و پای را کو ببیند جای را ناجای را دیگران که چشم من روشنتر است دیگران که خلقت من اطهر است زان که هستم من ز اولاد حلال نه ز اولاد زنا و اهل زلال تو ز اولاد زنایی بیگمان تیر کج پرد چو بد باشد کمان